outfit of the day. چطوری مامان؟ صبح خبسه چند هفته است چندین هفته است نرفتم خرید اینطوری یکم سبزیجات و اینا بگیریم که برگردم به روتین غذا اینا، چون چند وقت اصلا تو چیز نبودم که بخوام برگردم، موقعیت نبودم که بخوام برگردم، حالا مثلا اونگاه خوب نبود دیگه. برای همین الان برگردیم. لیفت کردن موجه ها ابروام یکی از بهترین کاره بود که خودم کردم. شما کجین؟ نه یا نه؟ یا من لیفت کنم؟ فقط برست میکشی، فقط با اسپولی مرتبش میکن، کار دیگه این نیست بکن. خود چشم داداش میخوای زنگ بزنم خونه بیاد اینجا؟ چرا؟ شعور بذار بیاد آرومت کنه، من که نمیتونم. بریم سر کلاس. ساعت 2، من وقتی بیدار شدم تا الان فقط صبحونه خوردم، کار دیگه کلا نکردم و تو گوشیم بودم، یعنی دیگه همین. 37 30 بهش میدم. خوشمزه است خیلی، ولی یکی از اینایی که میخوان نمره کم کنن داشتم ویدیو ریکورد میکردم، ماچو درست میکردم یادم رفته بود بزنم ریکورد کنم، خلاصه که دارم ماچو درست میکنم. شوشیم حالتمون رو بشوره. آره توینزه من 4 تا کمتر میدی، میگه همه رو داری 4 تا از من کمتر میدی. آخه شما الان واسه کار هستی درسته؟ بگو سلام ببین. آچه سلام مامانم. سلام پسر خوبی؟ بخواب دادا کن. بای بای. من لوس. یکم ظرفی که گرفتم زیادی گنده است، ولی بر خودم سالاد با نعنا و گردو و پنیر و تونه ماهی درست کردم با کاهو. اینجا هم گذاشتم که ذرت ها اینطوری آب پزشم با ادویه.
فقط نمیدونم چرا ظرف واقعا گنده گرفتم و اینجا هم ترکوندم. برم شام بخورم که فردا برم آزمایش خون بدم، احتمالاً زود شام بخورم. موهای بی حجمم یکم با حجم من میاد. چه ملوز. اپیزودم رو گذاشتم آپلود شه و ساعت 1 شبه. میخوام ویدئویی که تو گوشی من رو ریکورد کردم بریزم لپتاپ، بعدش هم برام لالا. مثلا نمیدونستم مثلا دلیل خیلی چیزا رو و همین ببین ما میخوایم بریم لگو استور، خب که خودمون کاستومایز کنیم، که من این کار قبلا با نگینا هم کردم چند سال پیش، 1 سال پیش. الان بریم دوباره همونجا. خب خیلی ببین الان تو مود بیرون رفتن هستم، این وقتا نیست. گفتم تا بالاخره بعد از چند وقت قشنگ تو مود بیرون رفتم قشنگ آماده شدم. من قشنگ یه وقت دارم، من تقریبا 1 ساعت اینا وقت دارم که آماده شدم. اینطوری تو که خیلی معلومم نباشه. میکنم هم تقریبا اینه دیگه. خیلی لباس عوض کردم، یه لایه دوباره روش کنم و روش میزنم که تموم شه. برای لباس یکم ایده دارم ولی خیلی ایده ندارم. مامان بزرگترین چیزی که زندگی رو فرنده رو نجات میده. این آپشن رو داریم، این آپشن رو داریم و آپشن مشکی سال رو داریم. مشکی رو مشکی که نه نمیدونم چه بشه. باید طرفتم قشنگ کمود رو بالا پایین کنم بیام ببینم، چون فعلا به چیزایی که رسن تو مودشون نیستم. خب میرم از آوتفیت اکستنشن ببینم. شلوار مشکی پوشیدم با این تاپم، هم بیگودیاشو باز کردم. الان نمیم ساعت چنده، فکر کنم 1 ساعت اینا وقت دارم. صبحونه میرم میخورم، میام برفی رو شام میکنم، کیفمو جمع میکنم، اکسشو بندازیم به گلیم بلدیه. امروز پادکست پخش میشه. امروز اپیزود 0 پادکست میاد. خیلی سوخ زدم براش، خیلی سوخ زدم براش. بالاخره فکر کنم 1 ماه هی دارم میگم که با داریم پادکست ریکورد میکنیم، پادکست میاد و هی دارم پادکست نمیاد. خلاصه که پادکست داریم، ایشالله اتفاق کذایی نمیفته و پادکست رو میریم. چرا ما نمیریم شده یعنی نمیریم یا اومدم براتون با OOTD بی نهایت اکسسوری. انگشتر، گردن بندم، اینجا زفر، گردن بندم، گوشواره هم و به نظر میکاپ هم البته لیپ گلاس میزنم و موهام خیلی کلاسی و اینا شد. اصلا که خب یه اوتفیت بیسیک ساده است و اینم از کیفم. چارمشو ببین آخه. 4 ماه از دوربین کندم به کیفم وصل کردم و طبیعتاً باد بزن. دوربین وسط کارمه.
اوتیدی جنان چجوری ببرم؟ دختر آشه اون که قند و عسل منه، چون که اصلا شکی نیست. همچنان معتقد کله بستنی اول برهم نه اکسسوری میشه کله بستنی بذاری خیلی بهتر میشه. اینو بگیر میخوام کله بستنی. نه دوربین روشن داره فیلم از اول بگو میخوای کله خرگوشو بستنی بکنیم برات؟ نه آخه این آیدینی در من خیلی شد. ببین خیلی کیوتن. گفتم به تو حرف میزنم. البته کله منو ببینه میگم آره البته کله خودم خیلی نرماله. سفید کنی؟ چی؟ تنشو سفید کنی یا نه؟ سفید بکنم دیده نمیشه زیاد دکتر دارم نمیتونم جدا نمیشه مهم نیست. کلش توش جام یه اکسسوری هم باید بدیم بس. اکسسوری چیز بذار یه چت بذار که مثلا آب نشه. کیوت. دارم نمیتونم خیلی سخته اون مواظب باش نکشیش. آفرین. بیا خمونو بزنم کنار ها. بیا بزنم کنار آیلی. بیا چیره؟ بسم داشته نام میکن آچان. وای خدا. سلام مامانی. سلام مامان. لیمون سودا. کوکاکولا. قدیمش میدی؟ خیلی خود ماما فرناز داشته بودم. ریشم بلند شده. مرحبا. آشتی کنه بچه باید آشتی کنه پسر مالوسم. من بوده جا جیم بالا بامبو. وای قربونیش بشم من چقدر فلافی یادی تو فلاف پسر. ما یه لباس روی بچه وجود داره. از کی تا حالا بچه با این لباس روش با آدم بزرگ کرده؟
yollarım. Tamam, siparişi bitti, gel verin hocam. Sağ olsun kadına. در اون بسته. شروع کردم ویدیو رو ادیت کنم، ویدیویی که 2 روز دیگه آپلود شد. خیلی زود شروع کردم ادیتشو و انقدر مودش بد بود، یعنی مودش بد نبود، با مود بدی شروع کردم و داشتم سعی می‌کردم تا مودم بهتر شه. خب هر روز به روز بهتر می‌شد اینا، ولی خیلی مودی که باهاش شروع کردم و چون خودم خیلی مودش بود، من اصلا نمی‌خوام به اون مدت برگردم. انگار دیدم از هاش پا میشم، مثلا 5 دقیقه ادیت می‌کنم پا میشم، 5 دقیقه وای می‌سم پا میشم. و 5 دقیقه ادیت کردن چیزی نیست اصلا. مثلا من 5 دقیقه میشینم 5 دقیقه ادیت کنم، 5 دقیقه از ویدیو اصلی ادیت می‌کنم. مثلا توی شات ها مثلا شاید به این نتیجه نخوری که در این شاید 30 ثانیه میشه، همین نمیشه اصلا. دقیقه سمتاز 3 ساعت 8:30 داشتم ویدیو ادیت میکردم، بعد یهو کلافه شدم و اینا. احساس کردم نمیتونم تو خونه بشینم، کلافه شدم کلا، یهو همین چی اینطوری شد دیگه. گفتم پاشم یکم راه برم به خودم بیام، بعد پاشم بیام خونه به کارام برسم. و مکلب خیسه چون فرام بک شده بود. های گفتیم باشیم به راه بریم با هم دیگه. ساعت 8:10 شروع بودم، سیگنال توشتم به راه بریم. دیشب ناخونمو طوری ناخون گذاشتم، یکم بلنده برامه، معمولا اینقدر بلند نظام ناخونم نداشتم، ولی گفتم هم سایزشو رو میتونم هم رنگشو که فعلا باش اوکی. من دفعه دیگه فعلا مربع بگم گرد میکنم روزشو و بگم دارم، ولی فعلا مهم خوروندی؟ حساسیتم زیاد شد. شیرین خانم افندم. های خدا بود داشتون کم کم عادت میکنم، ولی هنوز بلندم، ولی وقتی تایپ میکنم چیک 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 صدام خیلی دوستش. این ماسکه بود که ما یه ماه پیش اینا تقریبا اومد، بعد من گفتم ما اینو امتحان میکنیم. اینو من خیلی با هم امتحان میکنیم چون من امتحانش کردم، خیلی هم دوستش داشتم، خیلی حال باحالی میده، خیلی تابستونیه. این منگوه، چیزه انبه است برای شفاف کردن پوست. یه حال باحالی داره، یه حال یخی داره که اونقدر یخ نیست. یکم اول صورتت خنک میشه، خنک خوب، بعد سریع اوکی میشه. ببینید چون مدت داشتم روی پادکست کار میکردم که چیزاشو تاپیکاشو در تاپیک یه سری نکته این پیدا کنم، یه سری نوت در بیارم بنویسم که بعدش بریم ستامش رو. ببینید یه حال شفافتری انگار داره و خب به خاطر اون سرد بودنشم خودم حس بهتری دارم، حس فرشتری دارم. پیچکندی
چون نه من فشار رو های دارم میرم ویدیو ادیت کنم با این هم بند و بساط و یک کیف خیلی کوچولو آب داری میفته از دستم. امیدوارم بتونم، چون از این موقع بود که اگه میشستم خونه ویدیو ادیت کنم هر کاری کنم میگرفتم میخوابیدم، لپتاپ باز میکردم میرفتم تو تختم یه 10-15 ساعت میخوابیدم. دیگه گفتم پاشم برم استارباکسی جایی مثلا این میز کار دارم اونجا ادیت کنم. همچنان کارهای پادکست صدای سیفون دستشویی رو داریم. الان من 2 ساعت عملیت میکنم، تقریبا 10 دقیقه شده ولی به جاش داره خوب پیش میره، انرژیم بالا، یعنی میدونی موندم از شد اومدم بیرون خوب کردم دیگه ادیت میکنم. این امشب تموم شه انشالله، خواستم برم این آدم بخونم برای اپیزود ریکورد کنم بکنم بخوام. حالا ساعت 5 آره؟ نه 4 بچه دارم ویدیو ادیت میکنم. 20 دقیقه ادیت شده، 37 دقیقه مونده. از توی این 17 دقیقه که مونده چیز باشه 5 دقیقه بعد در بیاد، چه جوری نمیدونم. بخونم و دیگه لطه گرفته بودم و اینا، مثلا کار پادکست رو کردم. فعلا که همینجا هم یه ساعت و نیم هم هست که اینجا هم احتمالاً ادامه میدم به اینجا بودن. بالاخره تموم شد. همچون بالاخره باشیم یکم دور بزنیم بچه بریم خونه. مرزم میگه نمیکشه واقعا و خیلی خسته شدم. بندرست انجام نمیشه، بندرست انجام نمیشه. نمیدونم بندرست چجوری آوردم که الان نمیتونم برگردونم. این کافه من کل مدت همون جزئیه یه ساعتش این کل مدت میگه 3 ساعت اونجا، یه ساعتش رو یکی دیگه هم بود، یه کافه دیگه اومده بودن نشسته بودن، بقیه‌شون تنها بودن. ولی فقط الان کردنشون خیلی شلوغ بود. قشنگ در آرامش اصلا کارامو کردم. خیلی کافه خوشم اومد. اسمشو میذارم اینجا براتون. اینطوری خیلی ازش باحاله. میشه مثلا قبلا دیدم کسی بیاد اینجا کار کنه. مدلش رائع مدلش قشنگ مدل میگه مثلا بیا یکم به کار برسی و اینا. بعد خیلی خوشگله، هم نور آفتاب میگیره، هم 5 دقیقه کنار کلم بود و اینا. خیلی خلاصه که راضیم واقعا. اجازه میبینی بازو